دوستان عزیزم سلام، همراهان خوب کانال یوتیوب پرویت آکادمی رضا نظربگی هستم و تو این ویدیو میخوام در ارتباط با دوره جدید فتوشاپ 2025 بیشتر باهاتون صحبت کنم. یک سری سوالات در کامنت ها دیدم که برای دوستان پیش اومده، میخوام جوابگوی این سوالات باشم و یه مقدار باهاتون صحبت کنم. خب همونطور که میبینین یه مقدار داره سبک و سیاق ضبط ویدیوها و ریکورد کردن ویدیوها تغییر میکنه در کانال. هنوز خیلی چیزا مونده که تغییرشون بدم. ممکنه دوربینم عوض بشه، ممکنه میکروفونم عوض بشه، یه سری تغییرات در هر صورت دارم به وجود میارم و میخوام در ویدیوها خودم باشم. از این به بعد تا جایی که ممکنه حضور داشته باشم در ویدیوها. زمانی که دارم آموزش میدم تصویر خودم هم حداقل گوشه تصویر برخی مواقع بیاد و بیشتر باهاتون در تعامل باشم. یه سوالی که دوستان میپرسیدن در ارتباط پروژه محور بودن آموزش‌ها بود که به این شکل هستش یا نه. بله دوستان، من تمام تلاشم میکنم که آموزش‌ها پروژه محور جلو برن و پروژه‌های بیشتری رو داشته باشیم، اما یه نکته‌ای که وجود داره اینه که من نمیتونم هر ویدیو رو پروژه محور جلو ببرم، به خصوص درس‌های ابتدایی. ببین در درس‌های ابتدایی ما هنوز یاد نگرفتیم چطور یه سند بسازیم، نمیتونیم پروژه اجرا کنیم. باید درس‌های ابتدایی رو بگذرونیم، چند تا ویدیو بگذره، بریم جلوتر، با یک سری ابزار آشنا بشیم، با یک سری دستورات آشنا بشیم. وقتی ابزارهایی رو یاد گرفتیم، حالا با اون ابزارهایی که بلدیم میایم پروژه‌هایی رو حتی اگه سبک و کوچیک هم باشه اول اجرا می‌کنیم. به مرور که با آپشن‌های بیشتر، ابزارهای بیشتر و دستورات بیشتر آشنا شدیم، مطمئناً پروژه‌های بیشتر و پروژه قوی‌تری رو اجرا می‌کنیم و در طول دوره آموزشی هر چند تا ویدیو یک بار پروژه خواهیم داشت. با استفاده از همون ابزاری که یاد گرفتیم پروژه هامون رو هم جلو میبریم. بله، پروژه محورتر کار رو جلو میبریم. نکته مهم دیگه در ارتباط با تمرین دوستان عزیز، در دوره فتوشاپ 2020 کامنت های زیادی ازتون گرفتم که درخواست کرده بودین تمرین هایی رو برای بهتر یاد گرفتن فتوشاپ بذاریم و ازتون درخواست کنم که مثلا تمرین هایی رو حل کنید. در این دوره آموزشی سعی می‌کنم هر چند ویدیو یک بار یک موردی رو به عنوان تمرین ازتون درخواست کنم که اجرا کنید. البته چون دسترسی ندارم بهتون، قاعدتاً تمرینی که شما حل میکنید و اون کاری که به صورت تمرینی در اصل دارین انجام میدید فقط خودتون میتونید ببینیدش. من موضوع رو در اختیارتون میذارم. با ابزارها و دستوراتی که یاد گرفتیم شما سعی میکنید که اون تمرین رو، اون کار تمرینی رو انجام بدید و فقط چون نمیبینم کار رو ازتون درخواست میکنم حتما جدی بگیرید. این تمرینات رو خیلی بهتون کمک میکنه در بهبود روند آموزشیتون. موردی که خیلی دوستان پرسیده بودن در ویدیو قبلی، کامنت برام گذاشته بودن، این بودش که قراره بریم سراغ طراحی تبلیغاتی، قراره بریم سراغ چاپ و بسته‌بندی و اینجور موارد. فعلا خیر، به طور کامل و تخصصی قرار نیست سراغ این موارد بریم. قراره فتوشاپ 2025 رو شروع کنیم به یاد گرفتن. از ابتدا هم آموزش میدم، از صفر همه موارد آموزش میدم. اینو با هم شروع میکنیم. به پایان دوره که رسیدیم به صورت تخصصی میتونیم بریم سراغ چاپ، میتونیم بریم سراغ بسته‌بندی، سراغ تبلیغات و موارد دیگه و نکات تخصصی رو در اون دوره‌ها بهتون بگم، یعنی دوره‌های تکمیلی براش بذاریم. ولی در طول این دوره‌ها هم اگر نکاتی به ذهنم برسه در همون حد آموزش هامون هم باشه، من حتما در ارتباط با موارد تخصصی هم باهاتون صحبت میکنم. ولی این دوره تخصصی که بهتون گفتم به عنوان دوره‌های تکمیلی بعد از آموزش‌های کامل فتوشاپ 2025 سراغش رو میریم. حالا چرا دارم فتوشاپ رو از اول شروع میکنم؟ چون سوال به وجود اومده بود برای دیگر دوستان، ازم پرسیده بودن که مثلا فتوشاپ رو تا نیمه‌های کار جلو رفتیم یا میخوایم از اول شروع کنیم دوره 2020 رو دست نگه داریم منتظر بمونیم که دوره جدید شروع بشه یا نه. اول به شما دوستان عزیز بگم که اگر از نسخه 2024 2025 و در آینده بعد از این موارد استفاده میکنید، این آموزش‌های جدید فوق‌العاده براتون کاربردی ان. اما اگر از نسخه‌های قدیمی‌تر 2023 و قبل از 2023 دارین استفاده میکنید، همون پلیلیست 2020 رو ببینید. کامل همه چی رو به طور کامل از 0 تا 100 از ابتدای کار که چطور برنامه رو باز کنید بهتون آموزش دادم تا زمانی که بتونید کارهای حرفه‌ای انجام بدین. بیشتر از 200 تا ویدیو هم اونجا آپلود شده که قاعدتاً به تعداد این ویدیوها و پروژه‌ای که میذارم اضافه میشه. اما اگر به وسطای کار رسیدین در اون پلیلیست قبلی یا اینکه میخواین اون ویدیوها رو شروع کنید، میتونید این کارو انجام بدید. میتونید منتظر دوره جدید نمونید فعلا، چون 90% فتوشاپ شبیه به همین 2025. شما میتونید همون موارد رو جلو برید و ویدیوهای جدید وقتی آپلود کردن میتونید برگردید میایین سراغ این موارد. اگر آپدیت جدیدی وجود داره و فکر میکنین چیزی هستش که اینور میتونید یاد بگیرین، این ویدیوها رو هم میتونید به صورت تکمیلی نگاه کنید و
هر دو سری رو با هم جلو برید، ولی برای اینکه وقتتون گرفته نشه فعلا از همون مجموعه 2020 شروع کنید، با همون پیش برید. کامله بازم تکرار میکنم همه چی رو اونجا یاد دادم. خب یه مورد دیگه که دوستان ازم پرسیده بودن و درخواستی که ازم داشتن این بودش که آموزش ها رو 0 تا 100 جلو نبریم، چون فتوشاپ رو یاد گرفتن برخی دوستان دیگه فقط آپدیت ها رو بگیم یا حالت پروژه محور سری چیزها رو آموزش بدیم و بریم جلو و از صفر نباشه. نه، امکانش وجود نداره دوستان عزیزم. خیلی از دوستانی که الان به جمع ما اضافه میشن یا مجموعه آموزشی دیگر دیدن و الان میخوان فتوشاپ رو دنبال کنن، میخوان فتوشاپ رو از صفر یاد بگیرن. اصلا ممکنه هیچ آشنایی با فتوشاپ نداشته باشن، نسخه 2025 رو مثلا نصب کردن، نسخه 2024 رو نصب کردن و الان میخوان فتوشاپ رو از اول یاد بگیرن. من این مجموعه آموزشی رو هم به صورت 0 تا 100 از ابتدای کار تا انتهای کار به طور کامل، از مقدماتی تا پیشرفته با تمام جزئیات بهتون آموزش میدم. نیازی به هیچ دوره و موارد مختلفی هم نداره. کامله. همین که بتونید برنامه رو باز کنید، شما میتونید استارت کار رو با مجموعه پروژه آکادمی بزنید. من به طور کامل همه چی رو بهتون یاد میدم تا زمانی که حرفه‌ای بتونید وارد بازار کار بشید. یه نکته نهایی هم بهتون بگم در ارتباط با کامنت هایی که در ویدیو قبلی بازم میگم گرفتم. یکی از کامنت های پرتکرار در ارتباط با نرم افزارهای دیگه است. چند بار تکرار کردم که نرم افزاری که بلد باشم و در آینده حتما میریم سراغشون، اما برخی از نرم افزارها که من بلد نیستم نمیتونم آموزش بدم. دوستان سوال پرسیده بودن در ارتباط با مثلا نرم افزار بلندر. من آشنایی کامل با بلندر ندارم، تسلط کامل بر بلندر ندارم، در حد چند تا کار معمول باهاش کار کردم و خیلی وقتم اصلا از بلندر استفاده نمی‌کنم چون به کارم نمیاد و جزء مجموعه کاریم نیست. بنابراین چون تسلط ندارم بر چنین نرم افزاری اصلا نمیتونم اینو آموزش بدم. من ابزاراشو نمیشناسم به طور کامل، دستوراتشو نمیدونم چیه و وقتی یه چیزی رو بلد نباشم مطمئنا نمیتونم به شما آموزش بدم. دوستان عزیز، از این بابت متاسفم، از این بابت شرمنده. اما اگر به طور کامل به نرم افزارهایی در آینده تسلط پیدا کنم حتما اونها رو هم به لیست اضافه میکنم و میریم سراغ آموزشاشون. در نهایت امیدوارم سیستم جدید، برنامه‌ریزی جدید، بک‌گراند جدید و استایل جدید ویدیوها هم مورد پسندتون قرار بگیره، چون میتونم اینجوری بیشتر باهاتون در تعامل باشم. درسته نسبت به دوربین دورترم، ولی تعامل بیشتر میتونیم در طول ویدیو با هم دیگه داشته باشیم. میتونیم بریم سراغ مانیتور، آموزش‌ها رو ادامه بدیم، دوباره برگردیم مستقیما باهاتون صحبت کنم و چه این کاری رو انجام بدیم. در کامنت ها اگر نکته خاصی وجود داره، چیزی به ذهنتون میرسه که میتونه ما کمک کنه، حتما برام بنویسید. ازتونم درخواست میکنم حمایتتون از پروژه آکادمی قطع نکنید. باز هم همراه شما خواهم بود. متشکرم. موفق باشید.